تابستون 2022 بود که همه خبرگزاری خودشونو آماده کرده بودن تا خبر انتقال کیلیان امباپه به رئال مادرید رو پوشش بدن، ولی در یک اقدام خیلی عجیب و غیر منتظره کیلیان امباپه قراردادش رو با پاریس تمدید کرد. اما ماجرای ستاره فرانسوی و رئال مادرید به همینجا ختم نمیشه و خبرها حاکی از اینه که رئال مادرید میخواد دوباره به جذبش اقدام کنه. در این ویدیو به حواشی امسال ستاره فرانسوی پاریس سن ژرمن و رئال مادرید میپردازیم. ماجرای کیلیان امباپه ستاره فرانسوی پاریس سن ژرمن با رئال مادرید تمومی نداره. مادریدیا تا کنون دوبار به صورت جدی برای شکار ستاره فرانسوی اقدام کردند ولی موفق به جذب این بازیکن نشدند. در جدیدترین خبر در این زمینه رامون آلوارز خبرنگار اسپانیایی اعلام کرد کیلیان امباپه با فلورنتینو پرس رئیس باشگاه رئال مادرید تماس تلفنی داشته و از اون به خاطر رفتار خودش در تابستون گذشته عذرخواهی کرد. امباپه در یک قدمی انتقال به رئال مادرید قرار داشت ولی به یک بار قراردادش رو با پاریس تمدید کرد و این اقدام ستاره فرانسوی باعث شد تا مادریدی ها شوکه بشن و بسیاری از هواداران قوهای سفید از این بازیکن عصبانی بودن و هستن. اما به نظر میرسه عذرخواهی امباپه از باشگاه رئال مادرید باعث شده تا انتقال این بازیکن به برنابئو فاز جدیدی به خود بگیره. امباپه به توصیه مکرون رئیس جمهور فرانسه در پاریس موندگار شد ولی این بار تصمیم نهایی خودش رو به ترک پاریس گرفته و میخواد به هر نحوی راهی رئال مادرید بشه و جام قهرمانی اروپا رو بالاخره تصاحب کنه.